میدادیم کباب بناب میخوردیم بی بله. میدونی چقدر پول بود؟ دوستان چه خبر؟ خوش میگذره؟ به ما که خیلی خوش میگذره. با جنگ چطورین؟ قراره بزنه. والا شما تا حالا تو چند تا جنگ بودید؟ من خودم قبل این جنگ تو جنگ‌های دیگه هم بودم. جنگ خانوادگی، یعنی بابام مثل اسرائیل تهدید میکرد، تخریب میکرد، تنبیه میکرد و آخرش داستان بر طلاق میشد. ولی فردا صبح که میشد میگفتن شب آتش بس شده تمام. تو این جنگ اخیر مردم به 3 دسته تقسیم میشدن. دسته اول موافق جنگ، دسته دوم مخالف جنگ و دسته سوم خورای جنگ. اینا والا به خدا اینا خارج از کشور فقط میخوردن. ما خودمون مونده بودیم چیکار کنیم. تو اسرائیل مردم فقط تو پناهگاه بودن. من از بچگی توی فیلم ها دیده بودم که توی پناهگاه ها عاشق میشن. به خاطر همین فقط میگفتم بریم پناهگاه، بریم پناهگاه. عموم برداشت منو برد پناهگاه. گفت اینم پناهگاه. گفتم ای بابا این که پناهگاهه. آخه ما قبلا اونجا کاه میریختیم. چه قشنگ خنده. آقا همه جای دنیا اینجوریه که اگه جنگ بشه مردم میریزن تو فروشگاه‌های مواد غذایی. ولی تو این جنگ مردم فهیم ایران اصلا اینجوری رفتار نکردن. همه ریخته بودن بازار، هرچی گیر میومد میخریدن. عموی من رفته بود یه انبار سفیداب گرفته بود. گفتم عمو تو تا بخوای بری حموم بشینی خیس بخوری و کیسه برداری دستت با موشک میزنن سیاه و کبود میشی. والا به خدا. یا همسایه‌مون که خیلی پول داره یه انبار برنج و رب احتکار کرده بود. همسایه کناریش یه انبار بنزین. از شانس اینا انبارشون آتیش گرفت. یعنی انگار پاییز بود داشتن رب میپختن تو کوچه. تا یه ماه بوی استانبولی میومد به خدا. بعد غیر ممکنه شما ایرانی باشی و سرویس شدن دهن یه پولدار رو ببینی و خوشحال نباشی. بعد همسایه همون از خوشحالی میگفتن آقا اگه 2 تا خونه کنار هم آتیش بگیره چی میشه؟ بعد بقیه میگفتن رب و بنزین به پای هم میسوزن. بعد همون بدید دقیقه آقا بخند یه دقیقه. خوشحالی مردم یا خودم؟ رب به بنزین. چون اینجاشون هم میرخصید دیگه. بعد جالب اینجاست کسایی که هیچی از سیاست نمیدونستن شده بودن کارشناس مسائل جنگ خاورمیانه. دایم میگفت اسرائیل گفته انشالله سال بعد تو شمال برنج اسرائیلی میکاریم که عموم عصبانی شد و گفت غلط کردن، انشالله ما سال بعد اونجا تریاک میکاریم. آخه اینجا چند بار گرفته بودنش به دلیل پاره شدن طبل‌ها تو محرم. آخه توی شربت نظری تریاک صلواتی قاطی کرده بود. اسرائیل نقطه قوتش تو جنگ ریز پرنده هاش بود. من یه عمو دارم این خیلی شجاع و زرنگه. این یه دونه ریز پرنده شکار کرده بود، کل روز هامون داشتن بهش افتخار میکردن. بعد تحقیقاتی که سپاه انجام داد عموم به 2 ماه حبس محکوم شد چون هلیشات رویا فیلمبردار رو زده بود. دایم که عاشق رویا بود میگفت شما دعا کنید من این خوشگله رو بگیرم، رضایت بده محمود بیاد بیرون. تو این شرایط
آقا تو این شرایط فیلترشکن ها هم قطع شده بودن و فقط فیلترشکن های پولی کار میکرد و اونایی که فیلترشکنشون پولی بود جوری قیافه میگرفتن انگار اونا خانم امامی شبکه خبرن، ما مردم مظلوم غزه. که دهنشون سرویس شد، زد نت ملی شد و بعد ملی شدن نت بانک سپه و پاسارگاد هک شد و باعث شد 80 میلیون مشتری داشته باشه. یعنی تو از هر کس طلب داشتی زنگ زدی میگفت داداش جان تو پولم تو سپهه. اینا همونایی که تا دیروز میگفتم من پولمو تو بانک ایرانی نمیذارم. از اون جایی که از داخل کشور زیاد ضربه خوردیم همه جا ایست بازرسی گذاشته بودن. من یه رفیق دارم بچه گلیه، اسم مادرش گلیه، یعنی واقعا خانم گلیه. این تازه خلافو شروع کرده بود، اینو گرفته بودنش با یه پک گل، بعد بهش گفته بودن خاک تو سرت، آبروی هر چی ساقی هست رو بردی. بعد دلشون به حالش سوخته بود، بهش سرمایه اولیه 1 کیلو تریاک داده بودن. یعنی تو اگه مواد میبردی کاری نداشتن، ولی پهپاد خط قرمز بود. بذار یه آب بخورم بقیه‌اش هم بگم. شما بخند یه دقیقه. اسرائیل تهران رو زیاد میزد. به خاطر همین تهرانی های اصیل میرفتن شهرستاناشون. ما به فامیلای تهرانیمون که مامانم اصلا حال نمی‌کرد باهاشون زنگ زدیم تا رفع تکلیف کنیم. گفتم پسرمو نمیاین اینورا؟ گفت نه والا فعلا که بچه‌ها درگیرن. مامانم گفت خدایا شکر که بچه‌ها درگیرن. گفت اونا درگیرن ولی من با خانواده خانم امینا و طایفه‌شون داریم میایم سر کوچه‌تونیم. رنگ از رخ مامانم پرید. اینا فقط میگفتن ببخش اینجا رو یادم رفت. دست بزنید. آب بخورم مرمو. کثیف کردیم اینجا. اصلا نمیدونستیم اینجا رو یاد. آقا اینا خیلی ترسیده بودن. گفتم پسرمو ترسیدین؟ گفت نه بابا از رنگ قیافم که پریده معلومه. گفتم نه بابا از رنگ شلوارت که پریده معلومه. گفت آخه نمیدونی موشک دقیقاً خورد کنارمون. بعد اینا فقط میگفتن پناهگاه دارین. بردمشون پناهگاه. موشک نیومده ما 2 تا تلفات دادیم چون سگمون خوابیده بود پناهگاه گازشون گرفت. بعد همینجوری که نشسته بودیم حرف میزدیم به این فکر میکردیم که آقا اگه ما یه روزی حمله کنیم آمریکا، ما که اصلا آدرس بلد نیستیم تو کوچه های لس آنجلس گم میشیم. ولی نشستیم برای خودمون یه هدف گذاشتیم، ترور کردن سران آمریکا، من جمله آنجلینا جولی به نظر من، ترامپ به نظر عموم و جنیفر به نظر عموم و روی سالویان به نظر دیوز شوهرم من با این سلیقش. روی سالویان شخص مهمی بود که ما هم نمیشناختیمش، فقط احتمال میدادیم مهم باشه. بعد زدیم گوگل دیدیم طرف رکورد گینس داره. یکم که خوندیم دیدیم اینو خدا زده چون فقط 7 بار رد و برق خورده بود بهش. فکر کنم سیم اتصال به زمین داشت که نمیمرد. بعد آقا ما اگه اونجا میرفتیم یه مشکل اساسی دیگه هم داشتیم، ما که زبان بلد نبودیم. شما فکر کنید ما یه نفر رو اسیر میکردیم، طرف میگفت ساری گو، ما میزدیم اینو میکشتیم، چون تو ترکی معنی این میشه گوه زرد. شما رو نمیکشین؟ من 2 تا رفیق دارم اینا خیلی بد شانسن. اینا فقط اعتراض میکردن، میگفتن آقا بزنه راحت شیم از این همه گرونی و فشار. اتفاقا شبش زدن. اینا از دست رفته بودن تو چاه قایم شده بودن. یعنی ما جنازه‌شون رو در آوردیم، میگفتم ما دیگه گوه بخوریم قایم بشیم.
گفتم نگران نباشین، جایی که افتاده بودیم به اندازه کافی خوردیم، بستتونه. جنگ هر روز داشت شدید میشد. ما تو حیاط بودیم، یه F-35 رد شد. داداشم گفت یا ابوالفضل بدبخت شدی، مادر قهوه زیرش تو، مادر اونو ردیف کن. اینو خوب نتونستم ادا کنم، ببخشید. حالا اینو بخوام. این زبونم نچرخی، خراب شد، ولی جو بخرم. آقا بعد دیدین یه دستن گوشیم زنگ میزنه اونو جواب. بعد دیدین یه دستن منتظرن تا یه موقعیت گیر بیاد فرار کنن. پسر دایم اینا برای بار 10 اقدام کردن، ولی متاسفانه بچه دار نشدن. ولی اونی که میخواد فرار کنه داداش اینا بود. این از مرز ترکیه فرار کرد، نشد. از مرز عراق فرار کرد، نشد. با هزار زحمت بالاخره از مرز خراسان فرار کرد. دید تو افغانستانه. دایم میگفت خاک تو سرت، اونجا فرار کردن نمیخواد که، اونا خودشون فرار میکنن میان اینجا، تو کجا داری میری؟ اینم مثل این که نگرفت. و در آخر اسرائیل برای حمله به ایران روزانه 725 میلیون دلار هزینه کرده. خب داداش من، تو همین پولو میدادی به ما خودمون به نظرتون اینا رو میفرستادیم؟ نه خیر آقا، میدادیم کباب بناب میخوردیم بی بله. میدونی چقدر پول بود؟